سلام، من نشاط جهانداری هستم، خلبان هواپیمای مسافربری و توی این ویدیو میخوایم با هم در مورد این موضوع جالب سوال شما صحبت کنیم که چرا رنگ بدنه اکثر هواپیماها سفیده و چرا برخی دیگه سفید نیستن و رنگ‌های مختلفی بدنه هواپیما چه مفهومی میتونن داشته باشن. خب اول به این پاسخ بدیم که چرا اکثر هواپیماها سفید رنگ میشن. دلایل زیادی وجود داره که به خاطر اونها بسیاری از هواپیماها سفید رنگ هستن. این دلایل شامل این موارد هستن. یک، اینکه باعث میشه هواپیما خنک‌تر باقی بمونه. برای من و همکارانی که تجربه این رو داشتیم که با هواپیمایی که بدنه اون سفید رنگ نیست پرواز کنیم، این مسئله به خوبی روشن و ملموسه. توی مناطق و یا فصول گرم سال خنک نگه داشتن محیط داخل هواپیمایی که رنگ بدنه اون تیره یا نقره‌ای هست به مراتب نسبت به هواپیمای همتای خودش با رنگ سفید مشکل تره. به طور کلی هواپیماها وقتی که روی زمین هستن از تجهیزات فرودگاهی برای داشتن سیستم تهویه هوا، برق و غیره استفاده میکنن. حالا اگر ایرکاندیشن یا سیستم تهویه هوا دیرتر به هواپیما برسه یا اگر دستگاه مربوطه توان کافی نداشته باشه، خنک نگه داشتن داخل هواپیما تبدیل به یک چالش میشه. درسته که هواپیما در ارتفاع پرواز میکنه که دمای محیط بیرون اون به طور میانگین حدوداً 40 درجه سانتیگراد زیر صفر هست، اما زمانی که هواپیما روی زمین هست تا وقتی که به اون ارتفاع برسه گرما تاثیر خودش رو میگذاره روی اون هواپیما. بلخص اگر مسیر پرواز کوتاه و بین دو منطقه گرم باشه. به طور کلی رنگ سیاه و سایر رنگ‌های تیره گرما رو جذب میکنن در حالی که سفید اون رو بازتاب میده. این باعث میشه که داخل هواپیمای سفید خنک‌تر باشه. دلیلش هم همونه که ما توی زمستون به رنگ‌های تیره و توی تابستون به رنگ‌های روشن لباس میپوشیم. و کلاً هم مواد پلاستیکی و یا لاستیکی در اثر گرما و تابش خورشید عمدتاً دچار فرسایش بیشتری میشن. بنابراین استفاده از رنگ‌های روشن به جهت بازتاب نور و انعکاس حرارت به جای جذب اونها به کاهش سرعت فرسایش این مؤلفه ها کمک میکنه. دلیل دوم این هستش که رنگ سفید دیرتر کهنه به نظر میرسه. کهنه و کمرنگ شدن و یا اکسید شدن رنگ‌های تیره در تماس طولانی مدت با نور خورشید و شرایط محیطی بیشتر از رنگ سفید برای رنگ‌های تیره نمایان هست. بنابراین رنگ سفید و روشن برای هواپیماها باعث میشه که مدت زمان طولانی تری اونها بهتر به نظر برسن. دلیل سوم این هستش که ممکنه تعداد برخورد پرنده ها با هواپیما رو کاهش بده. در حین بلند شدن و یا فرود آمدن هواپیماها خطر برخورد با پرنده ها وجود داره و بر اساس یک مطالعه در سال 2011 به نظر میرسه که پرنده ها رنگ سفید و نسبت به رنگ‌های تیره بهتر میبینن و تمایز میدن. بنابراین به طور احتمالی یک هواپیما با رنگ سفید نسبت به هواپیماهای تیره یا چند رنگ به پرنده ها این امکانو میده که اون هواپیما رو بهتر ببینن و از هواپیمای سفید دوری کنن. من لینک این مقاله رو توی دیسکریپشن این ویدیو، توضیحات این ویدیو میذارم و خود مقاله رو هم در کانال تلگرامم آپلود میکنم. دلیل چهارم برای بازرسی و کنترل آسیب راحت تر هست. دیدن آسیب هایی مثل ترک ها، خراش ها، خرابی های از نشتی روغن و مایعات گرفته و غیره روی بدنه هواپیما با پس زمینه سفید یا روشن راحت تر از پس زمینه های تیره یا چند رنگ هست و در نتیجه این گونه مشکلات راحت تر شناسایی و تعمیر میشن. دلیل پنجم برای عملیات سرچ اند ریسکیو یا جستجو و نجات هست. هیچ کس دلش نمیخواد که راجع به این مسئله فکر بکنه، اما متاسفانه
گاهی اوقات هواپیماها سقوط میکنن و بسته به اینکه هواپیما کجا سقوط میکنه معمولا پیدا کردن یه بدنه سفید از بدنه تیره یا چند رنگ راحت تر هست. و از این مورد میرسیم به دلیل بعدی. دلیل ششم قابلیت رؤیت. این که رنگ سفید بهتر از رنگ‌های تیره توی شرایط نوری مختلف دیده میشه که میتونه برای دیدن و رؤیت هواپیماها از دور مفید باشه. و اما دلیل هفتم، شرکت‌های هواپیمایی گاهی اوقات هواپیماهای قدیمی خودشون رو به شرکت‌های دیگه میفروشن یا اونو اجاره میدن و این هواپیماها باید برای تطابق با سایر هواپیماهای شرکت جدید مجددا رنگ‌آمیزی بشن و علامت‌ها و نشونه‌های شرکت قبلی از روی اونها پاک بشه. بنابراین این آسان‌تر هستش که یه هواپیما که بدنه اصلی سفید هست رو برای رنگ‌آمیزی مورد استفاده قرار بدیم تا هواپیمایی که رنگ‌های دیگه‌ای داره. همینطور رنگ‌آمیزی قسمت‌های غیر سفید بیشتر نیازمند زمان و رنگ مصرفی بیشتر هست که هر دوی این موارد هزینه بیشتر رو می‌طلبن. بنابراین هنگام خرید یا اجاره یک هواپیمای کار کرده، هواپیمای سفید بسیار راحت‌تر و با مبلغ بهتری به فروش میرسه، چرا که رنگ سفید به طور کلی برای همه شرکت هواپیمایی قابل قبول هست و هیچ گونه پیام خاصی رو منتقل نمی‌کنه. و از این حرف میرسیم به این نکته که چرا بعضی از بدنه‌های هواپیماها اصلا سفید رنگ نیستن. خب برخی از هواپیماها از رنگ‌های دیگه‌ای به جای رنگ سفید استفاده می‌کنن. علت‌های این امر هم میتونه شامل این موارد باشه. یکی اینکه شناسایی برندشون میتونه دلیل این مورد باشه، یعنی برخی از شرکت‌های هواپیمایی از رنگ‌های خاص برای برجسته سازی برند خودشون استفاده میکنن و این رنگ‌ها معمولاً توی لیبری هواپیماها یا همون رنگ‌آمیزی بدنه‌ها یا بخش‌های خاصی از اون بدنه نشون داده میشن. دلیل دیگه‌اش میتونه جلوه و زیبایی باشه. برخی از شرکت‌های هواپیمایی به دنبال جلب توجه یا ایجاد یک جلوه زیبا و متفاوتی هستن. بنابراین اونها ممکنه که رنگ‌های جذاب‌تر و زنده‌تر رو استفاده بکنن تا هواپیماشون متمایز باشه. و همینطور استفاده کاربردی اون هواپیما هم میتونه یک دلیل برای انتخاب رنگی به غیر از سفید باشه. در برخی از موارد هواپیماها برای تطابق با محیط طبیعی یا نیازهای خاص از رنگ‌های دیگه استفاده میکنن. به عنوان مثال هواپیماهای نظامی عموماً از رنگ‌های تیره برای مخفی موندن در بعضی موقعیت‌ها استفاده میکنن. عموماً هم هر رنگی مفهوم خاص خودشو داره و استفاده از رنگ‌های مختلف توی بدن هواپیما میتونه تعابیر مختلفی داشته باشه که بسیار به فرهنگ و شرایط مختلفی بستگی داره و میتونه کاملاً متغیر باشه. من با جستجو توی اینترنت تعابیر رایج برای 9 رنگ رو نام میبرم. رنگ سفید عموماً نشان دهنده تمیزی، سادگی هست و همچنین ممکنه به عنوان نمادی از صلح و امنیت توی ذهن افراد تعبیر بشه. رنگ نقره‌ای معمولاً نشون دهنده فناوری پیشرفته، مدرنیته و لوکس بودن هست. رنگ آبی ممکنه به عنوان نمادی از آسمون و دریا تعبیر بشه و با اعتماد هم مرتبط هست. رنگ سبز اغلب با مفهوم طبیعت و یا حفاظت از محیط زیست مرتبط هست و رنگ قرمز عموماً به عنوان نمادی از انرژی، شور و هیجان و گاهی هم به عنوان خطر تعبیر میشه. رنگ زرد ممکنه با خوشبینی، شادابی و پویایی مرتبط باشه و رنگ سیاه عموماً به عنوان نمادی از قدرت، عمق تعبیر میشه، اما گاهی هم با لوکس بودن و اصالت مرتبط هست. رنگ نارنجی ممکنه که با انرژی، شادابی و تغییرات مرتبط بشه و آخرین رنگ هم رنگ بنفش اغلب با اصالت، رویایی بودن و خلاقیت مرتبط هست.
راستی با من بگین به نظر شما چه رنگی برای هواپیما مناسب تر و یا قشنگ تره؟ حتما برام نظرتون رو توی کامنت ها بنویسین و به هم بگین که رنگ انتخابی شما چه رنگی هست. و همینطور اول این ویدیو گفتم که با هم در مورد این موضوع صحبت کنیم، پس حتما نظرتون رو برام توی کامنت بنویسین. میدونین که من همه اونها رو میخونم و به محض این که پرواز نباشم و تایمم آزاد باشه حتما به همشون جواب میدم. اگر این ویدیو رو دوست داشتین حتما اونو لایکش کنید، اگر اونو مفید دونستین با دوستاتون به اشتراک بگذارید و زنگوله کانال رو هم بعد از سابسکرایب کردن روشن کنید تا به محض این که ویدیو جدید آپلود شد از اون مطلع بشین. ممنونم که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. دنیای بدون مرز من. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.